When Kia invited me to come, he said that the topic was walking by faith. وقتی که کیای عزیز از من دعوت کرد که موعظه کنم برای شما، از من خواست که موضوع این باشه که چطور در ایمانمون زندگی کنیم. When Paul was writing to the church in Corinth, he said, وقتی که پولس به کلیسای قرنتوس نامه می‌نوشت اینطور نوشت براشون that when we become followers of Jesus, we become new creations. که وقتی ما به پیروان عیسی مسیح تبدیل میشیم در واقع خلقت تازه‌ای میشیم. That is completely different people. یعنی افرادی که از هر نظر افراد متفاوتی هستند. Jesus also said that we would have to be born again. عیسی مسیح خودش فرمود که ما باید دوباره متولد بشیم. And that means that we become different. و این به این معناست که ما تغییر پیدا می‌کنیم. That doesn't mean that we get new bodies or a different physical appearance. این به این معنی نیست که بدن ما جسماً عوض میشه یا ما ظاهراً عوض میشیم. But it does mean that our behavior, our values, our attitudes, اما به این معنیه که ارزش‌های ما، رفتار ما، اون چیزایی که اخلاق ما رو تشکیل میده، our speech, حتی طرز حرف زدن ما، نگرش ما به دنیا، even our thinking becomes totally different. حتی طرز فکر ما کاملا متفاوت میشه. The Bible calls that being conformed to the image of Christ. کتاب مقدس میگه که هم شکل عیسی مسیح بشید. And comes as we obey his teaching. Comes as we obey his و teaching. این تغییر شکل شبیه عیسی مسیح شدن وقتی صورت میگیره که ما شروع میکنیم تعلیمات عیسی مسیح رو عمل کردن. So walking by faith is not mystical. پس با ایمان زندگی کردن یک چیز خیلی مرموز نیست And hard to understand. و سخت هم نیست که درکش کنیم. But it's very practical as we obey what Christ taught us to do. اما وقتی که شروع میکنیم عیسی مسیح تعلیماتش رو انجام میدیم خیلی برای ما این عملی و ملموس میشه. So I want to read to you, or I want to read to you some verses from Romans chapter 12. پس براتون قسمتی رو از کلام خدا میخوام امروز بخونیم در کتاب رومیان باب 12. Beginning at verse 9 through to verse 21. از آیه 9 تا آیه 21. رومیان 12 9 تا 21. تظاهر به محبت نکنید، بلکه محبتتان صادقانه باشد. از هر بدی اجتناب کنید، به نیکویی بپیوندید. یکدیگر را همچون برادران مسیحی به شدت دوست بدارید. هر یک از شما دیگری را بیشتر از خود احترام کند. در خدمت به خداوند تنبلی و سستی به خود راه ندهید، بلکه با علاقه و با شور و شوق او را خدمت کنید. به سبب آنچه که خدا برای زندگیتان تحریزی کرده است شاد باشید. زحمات را تحمل نمایید. همیشه دعا کنید. در رفع نیازهای برادران مسیحی خود کوشا باشید. در خانه شما همیشه به روی مهمان باز باشد. اگر کسی شما را به سبب مسیحی بودن مورد جفا و آزار قرار داد، او را نفرین نکنید، بلکه دعا کنید که خدا او را مورد لطف خود قرار دهد. اگر کسی شاد باشد با او شادی کنید و اگر کسی غمگین باشد در غم او شریک شوید. با شادی با یکدیگر همکاری نمایید. هیچ کاری را برای خودنمایی نکنید. سعی نکنید فقط با اشخاص بزرگ و محترم معاشرت کنید، بلکه در جمع اشخاص عادی نیز خوش باشید. خود را از دیگران داناتر نشمارید. هرگز به عوض بدی نکنید. طوری رفتار کنید که همه بتوانند ببینند که شما در کارهایتان صادق و درست کار می باشید. با هیچ کس جر و بحث نکنید تا آنجا که ممکن است با مردم در صلح و صفا به سر ببرید. برادران عزیز، هرگز از کسی انتقام نگیرید. انتقام خود را به خداوند واگذار کنید، چون در کتاب آسمانی نوشته شده که مجازات انسانها از آن اوست. پس اگر دشمنت گرسنه باشد به او غذا بده و اگر تشنه باشد به او آب بده، تا از کاری که کرده شرمگین و پشیمان شود. اجازه ندهید بدی بر شما چیره شود، بلکه با نیکی کردن بدی را مغلوب سازید. آمین. Amen. In the space of these 12 verses, there are 25 different commands to obey. در این آیاتی که با هم خوندیم 25 دستور متفاوت وجود داره. And I don't know about you, من در مورد شما نمیدونم، but sometimes I have more problems with the parts of the Bible I do understand than the parts I don't.
اما گاهی اوقات من مشکل بیشتری دارم با اون قسمتی از کتاب مقدس که میفهمم تا اون قسمتی که نمیفهمم. The problem I have is how do I obey all these commands? مشکل اونجاست که اون دستوراتی رو که میفهمم سوال میشه که خب حالا چطور انجامش بدم؟ I'll feel if I try to do it in my own strength. فکر میکنم که احساس میکنم باید با توان خودم همه رو انجام بدم. That's what walking by faith and obeying Jesus is all about. وقتی به قوت خودم اتکا میکنم شکست میخورم، نمیتونم این دستورا رو انجام بدم. I need the power of strength of Jesus. اینجاست که به قوت خدا، واقعا به قوت عیسی مسیح نیاز دارم تا بتونم دستوراتش رو انجام بدم. So we won't have time to look at all 25 commands, but let's look at some of them. وقت نمی‌کنیم به همه این 25 دستور امروز نگاه کنیم، بذارید چند تاش رو انتخاب کنیم. Right at the very beginning, Paul says, love must be sincere. در همون ابتدای آیات میگه که محبت باید صادقانه باشه. At the time of the Romans, when this was written, porcelain was a very expensive type of pottery. در زمانی که امپراتوری روم برقرار بود، پورسلن برای ما حتما توضیح خواهد داد چی است، یک نمونه خیلی معروفی از سفالگری بود در اون ساختن ظرف‌های گلی. However, sometimes as it was being made, it cracked. گاهی اوقات این ظرف‌ها رو که می‌ساختن خب درش یک ترکی بود یا شکافی به وجود می‌اومد. And it was too valuable to just throw away. و اینها انقدر با ارزش بود که نمی‌شد همینجوری بندازنش بره. So they got some wax from a candle. برای همین اون موم رو از شمع استفاده می‌کردن. And they would pour the wax into the cracks to hide them. و بعد این موم رو در اون شیار اون شکاف می‌ریختن تا بتونن اون شکاف رو در واقع مخفی کنن. And the word in English, sincere, comes from two Latin words meaning without wax. و کلمه سینسیر یعنی ارادتمند یا صادقانه در اینجا از دو کلمه گرفته شده در زبان انگلیسی، به این معنی یعنی بدون موم شمع. So our love needs to have no cracks in it. محبت ما نباید هیچ گونه شکافی یا ترکی درش باشه. As you looked at the porcelain vase, you couldn't see the cracks unless there was heat or light. وقتی که اون گلدون‌های پورسلن ها رو نگاه می‌کنید، هیچ وقت نمی‌شد اون ترک‌ها رو توش دید مگر اینکه به این گلدون یا نور می‌خورد یا گرمای خوبی بهش وارد می‌شد. And sometimes we pretend we have love for one another, but whenever heat or light comes on it, then the cracks show. ما هم همینطور هستیم، گاهی اوقات تظاهر می‌کنیم همدیگر رو محبت می‌کنیم، ولی وقتی که گرما یا نور به ما میتابه، اون وقت نشون میده که در محبت ما شکاف هست، ترک هست. In these verses, Paul gives us a number of ways that we can judge whether our love is without cracks. در این آیات پولس چند راه عمل به ما نشون میده که میتونیم از اون بفهمیم آیا محبت ما نسبت به هم واقعی هست یا محبت ترک خورده و مشکل دار هست. He says we've to be devoted to one another. میگه که نسبت به هم دیگه وقف بشیم، همدیگه رو واقعا وقف شده بدونیم برای همدیگه. We've to honor one another. به همدیگه احترام بگذاریم. We're not to be proud or conceited. قرار نیست که ما مغرور باشیم. We're to share with those in need. بلکه باید با اون افرادی که در بین ما هستن و نیاز دارن در نیازشون شریک بشیم. Our love will be sincere if we practice hospitality. محبت ما واقعی خواهد بود وقتی که مهمان نواز هستیم. If we live at peace and in harmony. اگر با دیگران در محبت، در آرامش و نظم و هماهنگی زندگی میکنیم. If we love our enemies. اگر دشمنمون رو دوست داشته باشیم. And bless those who persecute us. اگر اونهایی که ما رو آزار و اذیت میرسونن برکت بدیم. Now I'm sure that looking at what these verses mean or what these things mean will be very different in an Iranian culture than in English culture. من مطمئنم که وقتی به این آیات نگاه میکنیم از دیدگاه یک شخص ایرانی، فرهنگ ایرانی، معنای این آیات میتونه متفاوت باشه، تعبیر دیگه ازشون داشت.
But I'll tell you some ways that they look like in Britain and you can apply them to your situation. میخوام یک راههایی رو به شما بگم که در حال فرهنگ ما انگلیسی‌ها چطور هست و بعد شما میتونید همون راهها رو در واقع به خودتون و فرهنگ خودتون برگردونید تا معنادار بشه. The first one is devoted to one another. اولی اینه که هم نسبت به هم تسلیم همدیگه باشیم. همدیگه رو نسبت به هم تسلیم باشیم و به شدت محبت کنیم. In Britain we sometimes say that a husband and wife are very devoted to one another. در انگلستان ما گاهی اوقات میگیم یک زن و شوهر به هم خیلی تسلیم هستن نسبت به هم. That means they've been together for a long time. They've been faithful to each other. این به این معناست که اینها مدت زیادی با هم بودن و در این مدت تماما نسبت به هم وفادار بودن. They care for each other. نسبت به هم اهمیت دادن. They support and help one another. همدیگر رو پشتیبانی کردن، کمک کردن. This was brought home to me very recently. این برای من در زندگی خودم خیلی به تازگی اتفاق افتاد. Just after Christmas, a very good friend of mine, قبل از همین کریسمس گذشته که از دوستان خیلی خوبم، his wife was diagnosed with cancer in the stomach. متاسفانه همسرش بهش گفتن که این سرطان معده گرفته. After some time of treatment with chemotherapy, بعد از اینکه زیر شیمی درمانی قرار گرفت این خانم، it was found that that wasn't working, but they couldn't operate. به این نتیجه رسیدن که متاسفانه نمیتونن این رو درمان کنن، ولی از طرفی عمل هم نمیتونن روش انجام بدن. Meantime, the husband was also diagnosed with cancer. در همین زمان هم متاسفانه شوهرش هم فهمیدن که سرطان داره. But his cancer could be operated on. اما سرطان ایشون بهتر بود، میتونستن روش عمل انجام بدن. But he decided to delay his operation so that he could care for his wife. اما ایشون تصمیم گرفت عملش رو به عقب بندازه تا بتونه تمام وقت پیش همسرش باشه، از اون مراقبت کنه. That's what devotion looks like. این چیزی که تسلیم در موردش در کتاب مقدس صحبت شده. He considered his wife's interests more important than his own. ایشون همسرش و اون چیزی که برای همسرش خوب بود رو بهتر و بیشتر برای خودش ارزش قرار داد. To bring the story right up to date, the wife died last Tuesday. اگه بخوایم داستان رو واقعا بدونیم، این همسر سه‌شنبه متاسفانه فوت شد هفته گذشته. But do we show that level of concern? سوال اینجاست که آیا ما همچین اهمیتی رو نسبت به هم نشون میدیم؟ Care and interest in other Christians, in other believers in آیا the fellowship? نشون میدیم که در جماعت خودمون نسبت به هم اینطور علاقمند هستیم به نیازها و مشکلات هم؟ Are we prepared to go out of our way to help? آیا آماده هستیم که برای کمک قدم جلو بگذاریم؟ To support and to look after, even at great cost to ourselves. حتی اون موقعی که واقعا بهای سنگینی باید بدیم، آماده ایم که بریم کمک کنیم، واقعا مراقبت کنیم. Then in verse 10 we're also told to honor one another above ourselves. در آیه 10 میگه که هر یک از شما دیگری را بیشتر از خود احترام کند. And this is very similar to being devoted to one another. این تقریبا خیلی شبیه همون تسلیم همدیگر بودن هست. It involves thinking the best about other people, این به این معناست که دیگران در موردشون بهترین فکر رو من داشته باشم. listening to them, valuing their opinions. بهشون گوش بدم، در مورد نظرشون احترام و ارزش قائل بشم. As we talk with other people, do we listen to what they're saying? وقتی ما با دیگران صحبت میکنیم، آیا واقعا گوش میدیم چی میگن؟ I'm sure you've all been in situations where you're talking to someone فکر کنم همه ما در این موقعیت بودیم که وقت داریم با یه نفر صحبت میکنیم and you're aware they're not listening to what you say. They just want to tell you what they think. و متوجه میشیم که اصلا طرف حواسش نیست، فقط میخواد طرز فکر و دیدگاه خودش رو به ما پاسخ بده. That's not honoring one another. این احترام گذاشتن به همدیگه نیست. Someone has said we've been given 2 ears and 1 mouth. Therefore we should listen twice as much as we speak. یه نفر میگفت که به ما 2 گوش داده شده و 1 زبان، و این به این معناست که باید 2 برابر اون مقداری که حرف میزنیم گوش کنیم. Then it goes on and says that we shouldn't be proud or conceited. و بعد ادامه میده که ما نباید مغرور باشیم یا به خودمون سستی راه بدیم، تنبلی راه بدیم. In verse 16 that's given to us.
در آیه 16 میگه، این آیه رو براتون میخونم: با شادی با یکدیگر همکاری نمایید، هیچ کاری را برای خودنمایی نکنید، سعی نکنید فقط با اشخاص بزرگ و مهم معاشرت کنید، بلکه در جمع اشخاص عادی نیز خوش باشید، خود را از دیگران داناتر نشمارید. Now, it will be very hard to honor other people if we have a pride spirit, if we're proud. خیلی سخته که ما به دیگران احترام بگذاریم وقتی خودمون شخص مغروری هستیم، روحیه غرور در ما هست. See, pride involves comparing ourselves to other people. چون غرور، وقتی که صحبت از غرور میشه، به این معناست که ما خودمون رو با دیگران مقایسه میکنیم. We think I could do that better than they can. من ممکنه فکر کنم بگم من این کار رو بهتر از اون شخص که داره انجام میده میتونم انجام بدم. I wouldn't make that mistake. من همچین اشتباهی نمیکردم. It's important that we have a proper view of ourselves. خیلی مهمه که ما اون چیزی که از خودمون میبینیم درست و واضح باشه. Verse 3 of the same chapter, Paul asks us, آیه 3 از باب قبلی پولس اینطور مینویسه: به عنوان پیام‌آور خدا از جانب او شما را نصیحت میکنم که خود را بزرگتر از آنچه که هستید به حساب نیاورید، بلکه خود را با آن مقدار ایمانی بسنجید که خدا به شما عطا کرده است. if we think we've achieved something in our own strength, اگه ما فکر میکنیم که ما به قوت خودمون چیزی رو به دست آوردیم، we give credit to ourselves, اونجاست که به خودمون اعتبار میدیم، میگیم من بودم. that's when pride can come into our lives. اونجاست که ممکنه غرور وارد زندگی ما بشه. Pride makes us think we're better than others. غرور باعث میشه ما فکر کنیم ما از دیگران بهتر هستیم. May even make us change our behavior حتی ممکنه باعث بشه رفتار ما عوض بشه. so that we don't associate with other people, باعث بشه با خیلیا معاشرت نکنیم. that we think we're better than. چون فکر میکنیم ما افراد بهتری هستیم. Maybe it's a beggar, ممکنه یه نفر داره یک فقیر و گدایی باشه، someone who's homeless, یا کسی که هوملس، خونه نداره، someone who has absolutely nothing, کسی که ممکنه هیچی نباشه در زندگیش. someone who has less education than we have, ممکنه این کسی باشه که از من سواد تحصیلیش پایین‌تر باشه، maybe a smaller house or an older car. یا حتی خونش کوچکتر باشه، یا ماشینی که داره قدیمی‌تر باشه. Whatever the reason, it's very easy to begin to think that we're better. دلیل هرچی هست مهم نیست، ولی خیلی ساده است که باعث بشه ما فکر کنیم ما بهتریم than that person and begin to show that و بعد این رو ما در زندگیمون یواش یواش نشون میدیم. by the way we begin to act towards that person. به چه شکل؟ به اون شکلی که با افراد عکس العملامون، رفتارمون نشون میده. And Paul tells us that that is wrong. That will be our love not being sincere. و پولس میگه این محبتیه که محبت صادقانه و واقعی نیست. Then we're also told that we need to share with those in need and to practice hospitality. در ادامه میگه ما باید حالا در رفع نیاز اونهایی که نیازمندن کوشا باشیم و در واقع در خونه ما همون مهمان نواز خودمون ایرانی‌ها هست، باید نسبت به دیگران باشیم. That is verse 13. در آیه 13 هست: How tightly do we hold on to our possessions? چقدر ما اون موقعیتی که داریم، اون چیزی رو که داریم بهش چسبیدیم. Do we think they belong to us? آیا فکر می‌کنیم اون متعلق به ماست؟ Or are they a gift to us from God to be used for Him? یا اونها هدایایی از خدا هستند که به ما داده شده تا برای او استفاده کنیم. When we see others with a practical need, are we quick to try and help? وقتی نیاز یک نفر رو که می‌بینیم، عملاً می‌بینیم، آیا اونقدر سریع هستیم که بریم برای کمک کردنش؟ That might mean we share our money or our tools, اون ممکنه به این معنی باشه که من باید از جیبم مایه بذارم یا از وسیله‌ای که دارم بدم، our home, our expertise, یا از خونم یا از تخصصی که دارم، our skills or our training. یا از توانایی‌هایی که دارم، Training. یا اون دوره‌های آموزشی که مثلا ممکنه دیده باشم. But what does hospitality look like in an Iranian context? سوال من اینه که در فرهنگ ما ایرانی‌ها مهمان نوازی یعنی چی؟ In Britain it often means having someone round to your house for food. در انگلستان معمولاً به این معناست که یک نفر شما یا یه در دعوت کنید خونه‌تون برای غذا. این میشه مهمان نوازی. And being really honest, most people we invite to our homes اگه بخوام واقعاً صادق باشم، بیشتر افرادی که ما دعوت می‌کنیم به خونه‌مون
we then expect an invitation back to their house. ما توقع داریم اونا ما رو در ازا دعوت کنن به خونه‌شون. We don't usually invite people ما معمولاً افرادی رو دعوت نمی‌کنیم who can't return that invitation. که نمیتونن دعوت ما رو جواب بدن، یعنی ما رو دوباره دعوت کنن. Usually we invite people who are just like us. معمولاً اون افرادی رو که فقط مثل خودمون هستن دعوت می‌کنیم. And that's not the hospitality that Paul is talking about منظور here. از مهمان نوازی که پولس صحبت میکنه این نیست که الان من گفتم. Because people who don't follow Jesus show that sort of hospitality. چرا؟ چون افرادی که عیسی مسیح رو هم پیروی نمی‌کنن همچین مهمان نوازی رو انجام میدن. So in what way are we different? پس به چه شکلی ما متفاوت هستیم؟ Then we come to some verses that are very hard. These ones weren't hard to begin with. These ones get even harder. حالا به آیاتی میرسیم که اگه این آیات رو فکر می‌کنید خیلی سخت بودن، اینا اصلا سخت نیست در مقابل آیاتی که الان می‌خوایم با هم بخونیم. Because verse 18 says we're to live at peace and in harmony as far as it is possible with everyone. آیه 18 میگه تا آنجا که ممکن است با مردم در صلح و صفا به سر ببرید. Some people cause trouble no matter where they go. بعضی از افراد دردسر به وجود میارن، مهم هم نیست کجا، کی و چطور باشه. They take offense easily خیلی راحت آزرده میشن. and then they react by saying or doing something that causes trouble. و بعد عکس العمل‌هاشون طوریه که همیشه باعث دردسر بیشتر میشه. Especially within a church. مخصوصاً در کلیسا. Last week I heard about a church هفته گذشته در مورد یک کلیسایی من شنیدم where a person was going around talking to the members که یک شخصی در اون کلیسا شروع کرد رفت با همه اعضا حرف زدن and saying bad things about the pastor. و شروع کرد در مورد کشیش کلیسا، کشیش بیچاره شروع کرد بعد گفتن. Do you think he was trying to live in peace and harmony? آیا فکر می‌کنید این شخص داشت سعی می‌کرد در صلح و صفا زندگی کنه؟ We need to stop and think before we say and do certain things. باید قبل از اینکه می‌خوایم یه سری کارهای خاص رو مخصوصاً انجام بدیم یا حرف‌های خاصی رو بزنیم باید استاپ کنیم و واقعاً فکر کنیم. And we need to think, is what I'm going to say or do باید بگیم که آیا این چیزی که من می‌خوام بگم یا انجام بدم likely to cause division and trouble? آیا ممکنه باعث تفرقه یا مشکل بشه؟ Certainly there will be disagreements that will arise. 100% با اون رفتار ما مخالفت خواهد شد. But the Bible gives us very clear instructions as to how we resolve those اما differences. کتاب مقدس حتی در مورد اون اختلافاتی که ممکنه به وجود بیاد هم به ما دستورالعمل میده که چطور اون رو حل کنیم. And the first step is always to look inside قدم اول اینه که همیشه اول به درون خودمون نگاه کنیم. and examine ourselves to see if that's where the problem begins. و بعد خودمون رو تفتیش کنیم ببینیم آیا شاید مشکل ریشش در خود من هست. If we can live at peace with one another, اگر ما میتونیم با همدیگه در صلح و صفا زندگی کنیم that will be such a strong testimony to people who don't follow Jesus. این یک شهادت بسیار قوی میشه به افرادی که عیسی مسیح رو پیروی نمی‌کنن. Then in verse 19 Paul says that we are not to take revenge. در آیه 19 پولس ادامه میده که ما هرگز از کسی انتقام نگیرید. And if our enemy is hungry, we are to feed him. و بعد میگه اگر دشمن شما گرسنه باشد ما باید به اون غذا بدیم. Now I feel very nervous and unqualified to talk to you about this command. من در مورد این دستور مخصوصا خیلی احساس استرس میکنم و اصلا فکر میکنم که لایق نیستم این اصلا توضیح بدم. Because I've never suffered real persecution, but I know some of you have. چون من هرگز همچین موردی برام پیش نیامده، تحت شکنجه نبودم، ولی میدونم بعضی از شما بودید. So I'm not pretending that this command is easy. پس تظاهر نمیخوام بکنم که انجام این دستور خیلی ساده است. Jesus commanded us to turn the other cheek. عیسی مسیح به ما فرمان داده که روی دیگرمون رو بگردونیم. Stephen prayed a blessing when men were stoning him to death. استفان اگه خاطرتون باشه دعای برکت کرد وقتی که حتی افراد داشتن سنگسارش میکردن. Paul didn't retaliate when he was being whipped. حتی پولس وقتی که او رو شلاق میزدن بدی اونها رو با بدی نگو انتقام میگیرم یا نفرین نکرد.
Now, in Britain at present, در انگلیس در زمانی که الان ما هستیم there isn't persecution for Christians. برای مسیحی‌ها شکنجه به اون شکل وجود نداره. But that day might come. اما اون روز ممکنه بیاد. It's becoming more and more difficult in Britain در انگلیس هر روز داره مسیحی بودن سخت‌تر میشه. to stand up for values that are taught in the Bible. که به خاطر ارزش‌ها و اون چیزهایی که در کتاب مقدس به ما تعلیم داده شده ما بایستیم. We're accused of being intolerant. به ما حتی اتهام میزنن به ما مسیحی‌ها که ما با افراد در واقع مدارا نمی‌کنیم. Or arrogant. یا خیلی متکبر هستیم ما. In some cases, the law even now is against the values that are taught in the Bible. بعضی جا حتی قانون به شکلی تدبیر شده که برخلاف ارزش‌هایی که در کتاب مقدس به ما تعلیم داده میشه. Sometimes it's being mocked for our faith. حتی بعضی مواقع ما رو به خاطر ایمانمون مسخره میکنن. We don't like to be made fun of. ما دوست نداریم ازمون در واقع ما رو مسخره کنن. We get angry and want to retaliate. و خب عکس العمل معمول اینه که عصبانی میشیم و میخوایم این بدی رو یک جوری تلافی کنیم. But the command that's given to us here اما دستوری که اینجا به ما داده شده is to love those who are persecuting us. اونهایی که ما رو شکنجه میکنن دوست داشته باشیم. To pray for those who are doing evil against us. برای اونهایی که دارن به ما بدی میکنن دعا کنیم. In some cases maybe even we can give them food. در بعضی از موارد ممکنه ما حتی بتونیم بهشون غذا بدیم. And show hospitality to these people. حتی اون مهمان نوازی رو که صحبت کردیم نسبت به این افراد انجام بدیم. We never said that being a follower of Jesus was going to be easy. هرگز گفته نشده و ما نگفتیم که پیروی عیسی مسیح خیلی چیز آسونی خواهد بود. So Paul has given us a whole list of things that will help us see if our love is sincere or not. پولس یک لیست پس به ما داده که میتونیم توسط این لیست ببینیم آیا واقعا محبت ما صادقانه و واقعی هست یا نه. Then he also tells us to cling to what is good. و بعد به ما میگه که حالا به اون چیزی که خوبه محکم بچسبیم. And to hate what is evil. و بعد اون چیزی که بد رو تنفر داشته باشیم. The word that's used for cling in this situation کلمه که اینجا استفاده شده برای اون جایی که میگه بپیوندی در ترجمه is sometimes translated as glue. گاهی اوقات به معنای چسب ترجمه شده. And we all know there are different strengths of glue out there. همه ما میدونیم که چسب‌ها با قدرت‌های مختلفی وجود داره. There's super glue. سوپر گلو هست. There's post-it glue. از این کاغذهایی که پشتشون چسب ضعیفی داره هست. Now, what is your glue towards good like? ولی سوال اینجاست که حالا اون چسبندگی ما در برابر نسبت به نیکویی چی هست؟ چه مقداره؟ Do you stick to it very, very tightly? آیا ما به طور خیلی قوی و نزدیکی به این نیکویی میچسبیم؟ Or can you be separated from good very easily? یا اینکه از این نیکویی میتونیم خیلی راحت جدا بشیم؟ Then we're told to hate what is evil. و بعد ما تعلیم داده میشه که از اون چی که بد هست تنفر داشته باشیم. And sometimes again that is so different from how other people behave today. دوباره نگاه میکنیم میبینیم این از طرز رفتاری که خیلی‌ها دارن این متفاوت هست. People who do things that are wrong sometimes are praised for what they have done. بعضی از افراد وقتی که کارهای بدی انجام میدن تازه خیلی خوشحال و خیلی مغرور و افتخار میکنن از کاری که کردن. Sin is sometimes being condoned. بعضی مواقع گناه رو میبینیم که افراد باهاش سازش میکنن و باهاش کنار میان در دنیا. I just heard a speaker this week say that we shouldn't expect sin, we shouldn't excite sin, or we shouldn't excuse sin. شنیدم که یک واعظی این سه جمله جالب رو گفت در مورد گناه که ما نباید انتظار گناه داشته باشیم، نباید از گناه لذت ببریم و نباید بهانه بیاریم برای گناه. Because sometimes
we allow sin to come into our lives. We don't hate it. We don't run away from it. چون بعضی مواقع ما اجازه میدیم که گناه وارد زندگیمون بشه و وقتی میشه اون رو پس نمیزنیم، ازش فرار نمیکنیم. And then the next thing we start to do is excuse it. و بعد قدم دومی که برمی‌داریم شروع می‌کنیم براش عذر آوردن، بهانه آوردن. And that's when we start to tolerate and to accept sin into our و lives. اونجاست که دیگه با گناه کنار میایم و در واقع گناه رو به عنوان یک چیز معمولی در زندگیمون میپذیریم. But Paul says that's wrong. اما No. پولس میگه این اشتباهست. He says we are to hate sin and hate what is evil. ما خونده شدیم تا از اون چیزی که بد، گناه، تنفر داشته باشیم. Then in hurrying on, in verse 11, he says we're not to lack in zeal. ما در آیه 11 به ما گفته میشه که ما خونده شدیم که خداوند رو با شور و علاقه خدمت کنیم، نه با تنبلی و سستی. Certainly this was the way Paul lived his life. این دقیقاً اون شکلی بود که خود پولس زندگی کرد. But maybe we are a little bit weaker and don't feel as strong or as powerful as he was. اما شاید ما خودمون رو با پولس مقایسه می‌کنیم، می‌بینیم که ما ضعیف‌تریم. اونطور که پولس قدرتمند بود، ما به اون قدرتمندی نیستیم. Walking by faith is not a sprint, but a marathon. زندگی در ایمان یا با ایمان قدم رفتن، راه رفتن یک پرش طول نیست، یک دو سریع نیست، بلکه یک دو ماراتون خیلی آهسته و مداوم هست. Because it lasts and goes on and goes on. چون ادامه باید پیدا کنه و هی تداوم پیدا کنه. One writer called Eugene Peterson یک نویسنده به اسم یوجین پیترسون talks about a long obedience in the same direction. در مورد یک اطاعت طولانی مدت صحبت میکنه که در یک مسیر همیشگی هست. That just means making decisions to follow Jesus. این فقط به این معنی نیست که ما تصمیم بگیریم عیسی مسیح رو پیروی کنیم. Today, tomorrow, next week, بلکه به این معنیه که امروز، فردا، حتی هفته آینده، next month, next year. ماه آینده و سال آینده این تصمیم رو تجدید کنیم. See, we all know people who get very enthusiastic at the beginning of a project. ما همه افرادی رو ممکنه بشناسیم که در مورد یک پروژه جدید در ابتدا خیلی هیجان زده میشن. And then when they get a little bit disappointed, they give up. و بعد چون یه مقدار جلو میرن، یه مقدار ناامید میشن، اشکالی به وجود میاد، بیخیال اون پروژه میشن. Sometimes we're the same when following Jesus. گاهی اوقات برای ما هم این اتفاق میفته وقتی عیسی مسیح رو میخوایم پیروی کنیم. We start with great enthusiasm, ما با یک شور و شوق خیلی عالی شروع میکنیم. but then we see some of the parts that are hard. و بعد قسمت‌هایی رو میبینیم که خیلی سخته. Or someone criticizes us, یا یک نفر ما رو مورد انتقاد قرار میده and we give up. و بعد ما دست میکشیم. That's not what Paul says we're to do. We're to serve with enthusiasm. این چیزی نیست که پولس نوشته، بلکه نوشته با علاقه و شور و شوق خونده شدیم تا همدیگه رو خدا رو خدمت کنیم. Now, as I look back over everything that's been said in this chapter, حالا من برمیگردم واقعا به این چیزهایی که در این باب نوشته شده نگاه میکنم. I'm tempted to get a little bit discouraged. وسوسه میشم به شکلی و در واقع میترسم. Because I think the standard is so high, I just can't succeed. چون به نظر میاد اون استانداردی که خدا برای ما داره انقدر بالاست که ما نمیتونیم موفق بشیم. But Paul also tells us here how we can succeed. اما پولس حتی به ما میگه که ما چطور میتونیم موفق بشیم و به اینها دست پیدا کنیم. Right in the middle of the passage, در وسط همین آیات in verse 12, در آیه 12 he says we're to be joyful in hope, نوشته شده که ما باید با امید شاد باشیم and faithful in prayer. و در دعا همیشه وفادارانه دعا کنیم. Now this word hope has changed a great deal in English over recent years. این کلمه امید در سالهای اخیر تفاوت بزرگی به وجود آورده در انگلستان. Sometimes we use the word I hope tomorrow will be sunny. گاهی اوقات ما این کلمه رو استفاده می‌کنیم، میگیم من امیدوارم که فردا آفتابی باشه.
But you know in England that's not likely. اما میدونیم که در انگلستان احتمالش خیلی کم است. So it basically means it's something we would like to happen, but we're not at all confident. اما بس به این معناست که ما چیزی رو میگیم که دوست داریم اتفاق بیفته ولی میدونیم که نمیفته. But when the Bible uses the word hope, that's not what it means at all. اما وقتی کتاب مقدس کلمه hope امید رو استفاده میکنه به این معنی نیست. It means we can be certain of the things that we can hope for if they're taught in the Bible. این امید به این معناست که ما میتونیم یقین داشته باشیم در مورد چیزها و وعده‌هایی که خدا در کتاب مقدس به من و شما داده. There's at least two different ways we can look at that hope. حداقل دو روش متفاوت هست که میتونیم به این امید نگاه کنیم. We can have confidence that no matter what circumstances we're in, میتونیم اطمینان داشته باشیم بدون توجه به تمام شرایط و اتفاقاتی که اطرافمون داره میفته. no matter how difficult the situation, مهم نیست که چقدر اون موقعیتی که درش هستیم سخت و دشواره. no matter how much we feel on our own, مهم نیست که چقدر خودمون رو تنها حتی میبینیم. we know that Jesus is with us, میدونیم که عیسی مسیح با ماست. right beside us, going through the situation with us. دقیقاً در کنار ماست و از همون مشکلی که ما داریم رد میشیم اونم با ما داره همراهی میکنه. Surrounding us with his love and his power. ما رو با محبتش و با قدرتش داره احاطه میکنه. Nothing can happen to us هیچ چیزی نمیتونه به ما ضربه بزنه that can take us away from his presence. چیزی که بتونه ما رو در واقع از حضور عیسی مسیح جدا کنه. The circumstances that we find ourselves in, اون موقعیت هایی که ما خودمون رو درشون میبینیم، he is still in control باید بدونیم که عیسی مسیح هنوز در کنترل هست and permitting them to happen to us, و اجازه میده این اتفاقات به ما بیفته، not to break us, نه برای اینکه ما رو بشکنه but to make us more like him. بلکه بیشتر ما رو شبیه خودش کنه. Then we can think about the Christian's hope for the future. حتی میتونیم حالا در مورد امید ما مسیحی‌ها در مورد آینده فکر کنیم. Because the Bible tells us that Jesus is going to come back چون again. کتاب مقدس به ما میگه عیسی مسیح برخواهد گشت. That one day he will reign on earth and we will reign with him. یک روز او به زمین ما خواهد اومد و ما به او ملحق خواهیم شد. We long to see people's lives changed as they come into relationship with Jesus. ما خیلی دوست داریم ببینیم زندگی افراد عوض میشه وقتی که اونها به عیسی مسیح رو به زندگیشون دعوت میکنن و با اون دوستی برقرار میکنن. People beginning to obey what he has asked them to do. وقتی که میبینیم افراد شروع میکنن از دستورات عیسی مسیح پیروی کردن. When we see that happen with lives totally transformed, وقتی میبینیم که زندگی‌ها کاملا زیر و رو شده، relationships turned around, روابط بین افراد کاملا عوض شده، we begin to see God's kingdom being established. اون وقتی که میتونیم ملکوت خدا رو ببینیم که داره پایه‌ریزی میشه. And we pray with Jesus, thy kingdom come. و بعد اون وقت میتونیم با عیسی مسیح دعا کنیم بگیم که ملکوت تو بیاید. Because a day is coming when every knee will bow چون روزی خواهد اومد که هر زانویی خم خواهد شد and every tongue confess that Jesus is و هر Lord. زبانی اعتراف خواهد کرد عیسی مسیح خداونده. آمین. So the future is glorious. پس آینده ما پرشکوه است And this gives us confidence and security, و این به ما اعتماد به نفس و امنیت میده. no matter what is happening to us right now. مهم نیست که الان چه اتفاقی پس داره برای ما میفته. So we know how the story is going to end. پس میدونیم که داستان ما چطور تمام خواهد شد. And that gives us strength and determination, و این به ما قوت و قاطعیت میبخشه. encouragement and enthusiasm به ما تشویق میبخشه، به ما شوق و علاقه میده to keep going through the present times. تا بتونیم از زمانهای امروز بتونیم واقعا بگذریم. If we're on a long journey, اگر ما در یک سفر درازی باشیم، whenever we begin to see the destination, هر وقت که اون لحظه‌ای که اون مقصد رو میتونیم در واقع ببینیم، then we get a final energy to make the last. اون وقتی که ما اون انرژی آخر رو هم به یه شکلی به دست میاریم که بتونیم تمام مسیر رو بریم. So we look to the future when Jesus will return, برای همین به آینده نگاه میکنیم وقتی که عیسی مسیح برخواهد گشت and we rejoice in that hope. و در این امیده که میتونیم شادی کنیم And that gives us encouragement and strength. و این ما رو تشویق میکنه، به ما قوت میده.
But Paul also says here that we're to be faithful in prayer. پولس در ادامه به ما میگه که حالا باید همیشه دعا کنیم. Because as we look through all of these things that we've looked at today, همینطور که در این آیات رو امروز با هم بررسی کردیم، we can't achieve those in our strength. میدونیم که نمیتونیم این دستورات رو به قوت خودمون انجام بدیم. They're supernatural. اینها فوق طبیعی است، خارق العاده است. And so we need supernatural strength. برای همینه که ما قدرت مافوق بشری لازم داریم. We need the power of Jesus living in us to walk by faith. نیاز داریم قوت عیسی مسیح در ما زندگی کنه و ما کمک کنه با ایمان زندگی کنیم. And we will get that strength as we persevere or are faithful in prayer. این قدرت رو چطور دریافت میکنیم؟ وقتی که در دعا ادامه میدیم و تحمل میکنیم. What is your first response in each situation? پاسخ شما، عکس العمل شما در هر موقعیت سختی چی هست؟ اولین عکس العملتون. Is it to turn and pray? آیا واقعا میشینید و دعا میکنید؟ Or do we only start to pray when we've tried everything else? یا وقتی که دیگه همه راه‌ها رو انتخاب کردیم، همه درها رو زدیم، بعد میگیم خب حالا دعا کنم. And we've no other options left. وقتی که دیگه هیچ آپشنی وجود نداره. So the standards that Paul calls us to are very high. پس این استانداردهایی که پولس برای ما نوشته که ما باید انجام بدیم خیلی بالاست. Walking by faith is not mystical. زندگی در ایمان با ایمان یک چیز مرموز نیست. But it's not easy. از طرفی آسون هم نیست. We must have Jesus' power living through us. ما باید قدرت مسیح رو درمون داشته باشیم تا بتونیم این کار انجام بدیم. We must be totally dependent on God. باید کاملا متکی به خداوند باشیم. But when we are, what a difference it will make in our و lives. اون وقتی که این کار انجام میدیم چه تفاوت چشمگیری در زندگی ما به وجود میاره. Our attitudes, our values, our behavior نگرش ما، رفتار ما، ارزش‌های ما حتی will all be totally different from people who don't know Jesus. همه کاملا متفاوت خواهد بود از اون افرادی که عیسی مسیح رو نمیپذیرن و نمیشناسن. In Matthew 16 verse 24, در متی باب 16 آیه 24 Jesus said, if anyone would come after me, عیسی مسیح اینطور فرمود اگر کسی بخواهد مرا پیروی کند. آنگاه عیسی به شاگردانش گفت هر که میخواهد مرید من باشد باید خود را فراموش کند و صلیب خود را برداشته مرا پیروی کند. the man who was carrying his cross شخصی که صلیب عیسی مسیح رو برای او حمل کرد did not have any future. He was going to die. هر کسی که در اون زمان قرار بود صلیب خودش رو ببره به این معنا بود که آینده‌ای براش وجود نداره. He had died to his own wishes already. این به این معنا بود که این شخص نسبت به آرزوهای آیندهش مرده. And if we are following Jesus, we have taken up our cross. اگر ما عیسی مسیح رو داریم پیروی میکنیم به این معنیه که ما صلیبمون رو برداشتیم And we've died to our wishes, و ما نسبت به خودمون و آرزوهامون مردیم. our desires, our natural responses. اون چیزهایی که دوست داریم، اون عکس‌العمل‌های طبیعی ما حتی. We want to live to please Jesus. به این معنیه که ما میخوایم طوری زندگی کنیم که عیسی مسیح رو خوشنود کنیم. And that means we obey what he commands us to do. و این به این معناست که اطاعت کنیم در واقع از اون چیزی که عیسی مسیح از ما خواسته. And this is the challenge of walking by faith. و این اون مبارزه‌ایه که ما خونده شدیم در واقع زندگی در ایمان. Amen.